سال 1323 متولد شدم در آذربایجان مراغه. تا اون موقعی که به اصطلاح سن 3-4 سالم بود، خب بچه آدم زیاد چیزی خاطرش نیست که چیه، چه اتفاقاتی میفته و چی بوده، ولی چیزی که بچه هست آدم خب بیشتر مسئله بازیه دیگه، بازی علاقه بیشتری داشتیم. چون ما اقلیت بودیم، اینا یه به اصطلاح مرکزی بود که در اونجا نزدیک کلیسا بود که حالت مدرسه شبونه بود، ولی کودکستان هم وجود داشت در اینجا که این کودکستان رو ما در اونجا گذروندیم. کاردستی بود و نقاشی بود، این چیزا رو میدادن به ما. اونجا جذب شدم به مسئله، مخصوصا این کاغذهای الوان رنگی، کاغذ و مثلا کاغذ سفید و عمودی میبریدیم، بعد اینا رو باریک به 1 سانتی کاغذهای الوان رو میبریدیم، یک چنگک مانند بود که این کاغذ رو میگرفت، بعد اینا رو رد میکردیم مثل همون بافتی که میبافتن. اینا رو با رنگ‌های مختلف، طرح‌های مختلفی با به اصطلاح شکل میگرفت روی اون. این کار رو انجام دادیم. این برای من جذابیتی داشت واقعا این کار. این رو شروع کردیم، بعد کم کم نقاشی کردن و فلان اینا، اینو ادامه داشت. گذشت تا رفتیم توی مدرسه کلاس اول به اصطلاح که دولتی بود. من زیاد همچین بچه ممتاز یا خوبی نبودم از در دروس نظری اینا تو مدارس، ولی به نقاشی مخصوصا به موسیقی و اینا علاقه زیادی داشتم، خیلی، که من ناچار شدم مدرسه رو عوض کردم چون 1 سال رد شدم تو این مدرسه. که وقتی رفتم اونجا یه تحول خیلی خوبی بود برای من، مدرسه خواجه نصیر، آموزش خیلی خوبی بود به اصطلاح تو این مدارس. معلم‌ها با چه مشکلاتی از با دوچرخه مثلا می اومدن اینا مدرسه که خودشونو مثلا تو اون برف و فلان اینا برسونن که کلاس بچه‌ها چیز نباشن. خلاصه این دوران هم گذشت و ما تابستونا میرفتیم باغ مادری به اصطلاح توی میانداب که اونجا به اصطلاح 3 ماه تابستون ما اونجا میگذروندیم. چیزی که برای من خیلی جالب بود اونجا از دوران بچگی، خاطری که دارم اینه که یه مثلا مادر بزرگینا توی میانداب خودش شهرش یه خونه داشتن که پشتش یه کاروانسرا بود. این کاروانسرا شبای اتفاقات خیلی قشنگی، صحنه‌های خیلی قشنگی اتفاق میافتاد، مخصوصا این اطراف روستاها اینا وقتی می اومدن برای کالایی که می آوردن با شتر اینا رو تو اون کاروانسرا به اصطلاح میموندن، بعد شبا آتشی روشن میکردن و دور این آتش شروع میکردن به رقص و پایکوبی و فلان اینا. تو این تاریکی این شعله‌های آتش با اون لباسای زنا، با اون لباسای رنگی اینا، یه خاطره خیلی خوبی برای من واقعا گذاشت که هیچ وقت فراموش نمی کنم.
و اینم تا حالا هم ازش چیه توی کارام این مسئله ازش استفاده میکنم. رودخونه‌ای که از اونجا رد میشد منشعب میشد به دو قسمت. یه قسمت به باغا اینا به اصطلاح ازش بهره برداری میکردن و یه زمین اونجا بود که زمینش خاک رس بود. هفته‌ای مثلا یه بار دو بار از این آب استفاده میکردن برای باغات، بعد میبستن دوباره برای این میومد میرفت طرفای به اصطلاح شهرهای مختلف این مسیر آب. تو اون مسیر این رو به اصطلاح خاک رسی که به اصطلاح آب میگرفت، مثلا 2 روز بعدش آفتاب که میزد این شروع میکرد پوسته شدن این خاک رس، به اصطلاح شکافایی برمی داشت پوسته مانند. بعد اینا رو ما میکندیم بچگی، اینو میآوردیم شروع میکردیم با اون عروسک اینا و مجسمه یا خونه اینا تراشیدن و درست کردن که اینا هنوز چیه امروز هم من ازش استفاده میکنم. ما اومدیم مدرسه فردوسی. تا 3 دبیرستان من اونجا بودم. یکی از آقایونی که توی تهران بود اومده بود اونجا، ایشون هم توی مراغه دیپلمشو گرفته بود ولی رفته بود تهران، اونجا کنکور رو به اصطلاح قبول شده بود و رشته معماری دانشگاه تهران. اون اومده بود پر تابستون که اومده بود مراغه برای دیدن پدر و مادرش. صحبت شد و گفت خود بیاین شما اونجا چرا نمیان تهران اینا. خب خواهرم هم گفتش که من بهتره که منم برم مثلا دیپلم که گرفته بود، گفت منم برم کنکور شرکت کنم اینا. حالا ما راهی تهران شدیم، اومدیم تهران و من تو این مدت تو خونه، یعنی هنوز قبل از اینکه بیام تهران مراغه، نقاشی میکردم دیگه. سپایه چیزی درست کرده بودم، من گفتم عکاسی و فلان اینا. بعد در ضمن رنگ و اینا خیلی سخت پیدا میشد و که میمدیم تبریز و این دیگه از این رنگای خودمون درست میکردیم دیگه، پودر بود و فلان اینا که با اونا نقاشی میکردیم. بعد یه مقدار از کارام من با خودم برداشتم آوردم تهران. اومدیم و تو روزنامه کیهان بود که خوندم کنکور ورودی هنرستان هنرهای زیبای پسران. من اومدم گفتم که قبل از اینکه برم هنرستان به وسیله یه آشنایی گفتم که با یه نفر من یه صحبتی بکنم ببینم چیه چه جوریه اینا. استاد علی رخسازی که از نقاشای پیشکسوت زمان کمال‌الملک بودن، به اصطلاح شاگردای کمال‌الملک بودن، که رفتم پیش ایشون. استاد ما رو برد شروع کرد به کاراشو نشون دادن. ایشون یه سری از کارهایی که انجام داده بود کارهای خیلی جذابیت داشت، واقعا خیلی گرفت منو، که با سنگ کار کرد، سنگای ریز و به اصطلاح که همون چیزی که در ایتالیا مرسومه ولی خیلی ریزتر، نه اینکه مثل یکسان مثلا سنگا رو بشکنن. تمام دیوارش پر نقاشی بود دیگه، تابلوهاش اینا رو زده بود و این دور تا دور خونه گفتم که اون سارونا اتاقا بود تمام پر از تابلو بود و این خیلی برای منی که به از شهرستان بیاد و اصلا چیزی هنوز ندیده باشه فلان اینا خیلی دیدنی بود واقعا. صحبتی که در اونجا شد گفتم آره میخوام ادامه بدم و کارامو دید و فلان اینا. گفت من یه جا معرفی میکنم، میری اونجا، اول اونجا برو، اونجا یه دوره ببین،
بعدم برو هنرستان. گفتم خیلی خوب. ما رو معرفی کرد به هنرستان کمالملک. خلاصه ما اسممون نوشتیم و رفتیم هنرستان کمالملک. سال 3940 بود. رفتیم اونجا طراحی زغال و اینا دست ما دادن و شروع کردیم به طراحی کردن، ولی من طراحی بلد نبودم اصلا طراحی چیه، که یعنی حتی برای من خنده دار بود که زغال و مثلا با زغالم میشه مثلا طراحی کرده. نه خلاص ما قبول نشدیم توی کنکور ورودیش. اومدیم هنرستان کمالملک رو که ادامه دادم. من برنامه گذاشتم شدیداً چیه تو طراحی تا ظهر به اصطلاح این کارو میکردم، ظهر برمیگشتم، بعد از ظهر نهار می‌خوردیم و میرفتیم دوباره هنرستان. و اونجا هم دیگه کم کم آشنا شدیم با معلما. آقای استاد رفیع حالتی بود، استاد جوادی پور بود و ویشگایی بود و ما این کارا رو در یه دوره اونجا مرتب رفتیم. سال دیگه من برنامه رفتم دوباره کنکور شرکت کردم و ما اونجا به اصطلاح با رتبه خوبی، یعنی اول ما کنکور قبول شدیم.